به بودنا دیر عادت کنید، به نبودنا زود، چون آدما نبودنا رو بهتر بلدن. من که میگم اگه تنهایی رو بلد باشی برای تنها نبودنت به هر کس و ناکسی باج نمیدی. دوستت داشتم خیلی، ولی تو آغوشت مثل پرانتز برای همه باز بود، برای همه. فراموشت کردم، یعنی قانع شدم که باید فراموشت کنم، چون تو برای من نبودی، برای مردم بودی. قربون دلم بشم که مال مردم خور نیست. یادم تو رو فراموش، روزای خوبمون پر، خاطراتمون پر، حرفای قشنگت، دروغ گفتنات پر، عکس چشات پر، تون صدات پر، هر چیزی که تو رو یاد من بیاره پر. و اما فراموش شدنت مبارک.